درود، سال نو همه فارسی زبونای سراسر دنیا مبارک. افغانهای نازنین، تاجیکهای نجیب و مهربون و ایرانیهای عزیز و دوست داشتنی، سال نو همه فارسی زبونا مبارک. همه اونایی که در سراسر دنیا این عید سعید باستانی رو جشن میگیرن. دوستان، ما در کانال تنتنانی بنا به درخواست بعضی از تماشاگرهای این کانال 2 تصمیم در سال جدید گرفتیم. یکی این که شما از این به بعد علاوه بر صدا تصویر من رو هم داشته باشین و دوم این که از سفره 7 سین 2 سین رو ما انتخاب کردیم و فواید و خاصیت‌های مقوی اون 2 سین رو با همدیگه مرور می‌کنیم. سمنو و سماق. سمنو چی داره؟ سمنو یکی از مقوی ترین پختنی های ایرانیه که از دیرباز پای ثابت سفره‌های 7 سین بوده و اما خواص کم نظیرش. سمنو به خاطر اسید فولیک و آهنی که داره به عنوان یه خونساز خوب معرفی شده و پیشنهاد خوبیه برای رفع کمخونی مادران باردار و حتی شیرده و البته هورمون ها رو هم تنظیم میکنه. سمنو مال پای 7 سین سمنو. راستی چرا فقط پای سفره 7 سین باید سمنو باشه؟ کاش که این مراسم قشنگ سمنو پزون سال 1 بار برگزار نمیشد. یکم بیشتر، ماهی 1 بار، شاید هم هفته 1 بار برگزار میشد، خیلی بهتر بود. آخه میدونین؟ آی اگه از خواص سمنو میدونستین. سمنو برای کسانی که در معرض پوکی استخوان هستن یه میان وعده جادویی محسوب میشه، چون سرشار از کلسیوم و پتاسیمه. اینه که نه تنها مادران باردار و شیرده و بچه‌ها و جوان‌ها به راحتی میتونن از اون بهره ببرن، بلکه افراد میان سال هم میتونن با نوش جون کردن این غذای مقوی استخوان‌هاشون رو تقویت کنن. نمیدونم اولین کسی که پختن سمنو رو باب کرد کی بوده، ولی هر کسی که بوده دستش درد نکنه، چون سمنو رو هر کسی که بخوره حتما فایدهش رو میبره، هم پیر، جوون و کودک و میان سال. از مشتری های پروپا قرص سمنو کسایی هستن که دائما با سوء هاضمه یا یبوست مزمن دست و پنجه نرم میکنن. علتش هم فیبر سرشارشه. پس پروسه هضم غذا رو بسپر به سمنو و از شر سوء هاضمه و یبوست خلاص شو. دستگاه گوارش حسابی روغنکاری میشه. بتا کاروتن ماده مفید دیگه‌ایه که سلامت چشمهای ما تا حد زیادی مدیون اونه. سمنو به خاطر داشتن این ماده غذای خوبی برای تقویت و سلامت چشم محسوب میشه. با خوردن سمنو بیماری‌های مثل ضعف بینایی و زخم‌های قرنیه رو تا حدی میشه التیام بخشید. خب دیگه چی بگم از سمنو که نگفتم؟ یکی فیبر فراوونی که داره، دوم بتا کاروتن که داره و برای بینایی ما خیلی مقویه و بینایی ما رو تقویت میکنه. آره، 2 رو من گفتم. دیگه بهتره که شما هم برای ما کامنت کنید که چه خواص دیگه ای سمنو داره. و اما ویتامین های سمنو که عبارتند از ویتامین C، ویتامین B و البته همه ویتامین های گروه B، جوانسازی و شادابی پوست و همچنین مو هم یکی دیگه از شاهکارهای سمنوه. آخه عصاره جوانه گندم دیگه. حد نگه دار که اندازه نکوست. همونطور که زیاده روی کردن در خوردن هر چیزی نکوهش شده، خوردن بیش از حد سمنو هم دوستان برای بدن ما ضرر داره. کالری فراوون سمنو برای کسایی که استعداد چاقی دارن اونها رو دچار اضافه وزن میکنه و همونطور که هر شیرینی طبیعی حتی میوه قند ما رو بالا میبره، سمنو هم دوستان از این قاعده مستثنا نیست. سماق رو میشه توی رده ادویه ها قرار داد. یکی از افزودنی های پرطرفدار خاورمیانه و به خصوص بین ما ایرانی ها. ادویه‌ای که اگه همراه با غذا سرو بشه روی صفرا اثر میذاره و چربی خون رو پایین میاره. به طور کلی برگ برنده سماق اینه که مانع از جذب چربی در بدن میشه.
چیه؟ یک ادویه ضد میکروبه که دشمن چربی و کلسترول خونه. همچنین قند خون رو کنترل میکنه و باعث تسکین دردهای عضلانی میشه. سماق این پودر خوش‌طعم هم فیبر داره، هم آنتی اکسیدان و هم چند جور ویتامین. ویتامین C، B6، B1 و B2. و جالبتر از همه سماق 2 جور چربی داره که از چربی‌های سالم و خیلی پرفایده هستن. این چربی ها برای قلب ما خیلی مفیدن و میشه اونو توی زیتون و آووکادو هم پیدا کرد. یه آشپز همه چی تمام همیشه سر میز غذاش سماق رو میذاره، چون میدونه که همه مهمونا سراغ سماق رو میگیرن. راستی به نظر شما چرا سماق اینقدر طرفدار داره؟ خواص دارویی سماق به خاطر آنتی اکسیدان های اونه که از آسیب سلولی جلوگیری میکنه و از ابتلا به بیماری های قلبی و سرطان که از التهاب های سلولی ناشی میشن جلوگیری میکنه. جالبه که بدونین بیش از 200 نوع سماق در طبیعت یافت میشه که بعضی از اونها خوردنی نیستن و ما نباید امتحانشون کنیم. البته ما کاری به اونها نداریم چون سمی هستن، ولی اینجا اشاره کردم که بگم اون دوستانی که اهل گشت و گذار و عاشق طبیعت هستن اگر با این گیاه مواجه شدن هرگز امتحانش نکنن، چون بعضی از اونها سمی هستن و باعث میشه که دچار آلرژی و مسمومیت غذایی بشن. یه ویژگی مهم دیگه یه سماق که بارها به اون اشاره شده تنظیم قند خونه و حتی گفته شده مبتلایان به دیابت نوع 2 میتونن سماق رو برای کنترل قند خونشون استفاده کنن و البته مشورت با پزشک معالج و متخصص برای اطمینان بیشتر حتما لازمه. کیا میتونن سماق بخورن، کیا نمیتونن از سماق استفاده کنن؟ کسانی که داروی قند خون مصرف میکنن دور سماق رو خط قرمز بکشن، چون که قند خون رو به شدت کاهش میده و مشکل ساز میشه. ممنونم که تا اینجا یه برنامه با ما همراه بودید. خوشحال میشم که نظراتتون رو برای ما کامنت کنید و اگه برنامه ما رو پسندیدید به دوستانتون که دوستشون دارید برنامه ما رو معرفی کنید. لایک یادتون نره. خیلی دوستتون دارم. تا درودی دیگر، بدرود.